تیتر اول امشب، اسرائیل ساختمانی را در غزه که دفتر چندین رسانه بین‌المللی بوده منهدم کرده. شمار کشته ها در غزه به 140 نفر رسیده، در اسرائیل به 9 نفر. راکت پرانی های حماس و بمباران های اسرائیل بی امان ادامه دارد. در آخرین روز مهلت ثبت نام برای انتخابات ریاست جمهوری ایران، چند چهره شناخته شده سیاسی در ایران از جمله ابراهیم رئیسی، علی لاریجانی و محسن هاشمی ثبت نام کردند. و واشنگتن پست به نقل از نویسندگان کتابی تازه درباره برنامه هسته ایران گفته تهران سال 82 قصد آزمایش اجزای کلیدی یک بمب هسته بومی را داشته. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. ارتش اسرائیل برج جلا ساختمانی رو که در غزه خانه چند رسانه بین‌المللی از جمله الجزیره و اسوشیتد پرس بوده منهدم کرده. اسرائیل میگه حماس از این برج که نیمه مسکونی بوده برای فعالیت‌های نظامی استفاده می‌کرده. اسرائیل به ساکنان این برج یک ساعت قبل از انهدام هشدار داده بود که اون رو ترک کنند. تا این لحظه دست کم 140 نفر در غزه و 9 نفر در اسرائیل کشته شدند. در داخل اسرائیل هم درگیری‌ها بین یهودیان و عرب‌های اسرائیل در بعضی شهرها شدت گرفته. همزمان با تشدید نارامی‌ها، تلاش‌های دیپلماتیک برای کاهش تنش‌ها هم ادامه داره. نماینده ویژه آمریکا وارد تل‌آویو شده و قراره با مقامات هر دو طرف دیدار و مذاکره کنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران تازه‌ترین‌ها از غزه و اسرائیل رو دنبال می‌کنیم و همینطور خبرهای دیگر از ایران و جهان. پیش از همه بریم سراغ همکارانم اشکان صفایی در اورشلیم و بابک اساقی در رمتگن. با بابک اساقی شروع می‌کنم. بابک، پشت سرتون می‌بینم ساختمانی که به نظر تخریب شده، چه وضعیتی است اونجا؟ من امروز از صبح از نوار غزه در جنوبی ترین مکان اسرائیل در کنار غزه شروع کردم و گزارش تهیه کردم تا به شهرهای دیگه و تا الان که در تل‌آویو هستم و آخرین موشکی که به طرف تل‌آویو شلیک شد در شهری در نزدیکی تل‌آویو در رمتگن به این خانه‌ای که در کنار من هست برخورد کرده. اگر بتونید ببینید تمامی این خانه از رو تقریبا ویران شده و یکی از اشخاصی که در این خانه زندگی می‌کرده به یک ترکش به بدنش برخورد می‌کنه و کشته میشه. در حال حاضر حماس اعلام کرده پس از اینکه اسرائیل یکی دیگر از ساختمان‌های برج در غزه را منهدم کرده، او نیز دوباره در ساعت 9 شب امشب قرار هستش که دوباره تل‌آویو را مورد حمله قرار بده. در حال حاضر تلاش‌ها برای نوعی به دست آوردن آتش بس بین اسرائیل و نوار غزه و سازمان‌های فلسطینی ادامه داره. قرار هستش که یکی از مقامات آمریکایی به اسرائیل بیاد در دو روز آینده و در این رابطه با اسرائیلی‌ها صحبت بکنه. فرداد باید این را هم بگیم که یکی از مقامات نظامی اسرائیل گفته که ایالات متحده به اسرائیل هشدار داده که تا فردا باید این بمب‌هایی را که بر روی غزه پرتاب می‌کنه را آرام آرام متوقف بکنه و اگر به اهداف خودش دست پیدا کرده پس باید که آرام آرام به سوی آتش بس بره. در حال حاضر نه در سوی نوار غزه و نه در سوی تل‌آویو ما تمایلی نمی‌بینیم. ممنونم از تو بابک اساقی در رمتگن در حومه تل‌آویو. همکار دیگرم هم اشکان صفایی از اورشلیم و بیت المقدس به ما پیوسته. اشکان، یکی از نگرانی‌های عمده که میتونه طولانی‌تر هم باشه فرای خود این جنگ مستقیم بین حماس و اسرائیل، درگیری‌هایی هستش که در شهرهای مختلف اسرائیل بین اعراب و یهودی‌های اسرائیلی می‌بینیم. بله، خب من الان از محله شیخ جراح در شرق اورشلیم با شما هستم، محله‌ای که در واقع میشه گفت که درگیری‌ها از اینجا آغاز شد زمانی که چند در واقع خانواده یهودی که از چند دهه پیش شکایتی رو به دادگاه تنظیم کرده بودند مبنی بر اینکه خانه‌هایی رو سندش رو در اینجا دارن از زمان بریتانیایی‌ها باید به اونها داده بشه و دادگاه قرار بود دوشنبه پیش در این زمینه تصمیمش رو اعلام کنه.
و خب درگیری ها از همین جا آغاز شد. الان پشت سر من میبینید که در واقع اعرابی که اینجا هستند دارن تظاهرات میکنن، بادکنک هایی رو بالای یک درخت فرستادن که پرچم در واقع سه رنگ چهار رنگ در واقع پرچم فلسطین هست و دست و سوت میزنن. اینجا دقیقا بغل یکی از خانه هایی هست که الان یهودی ها در اون ساکن شدن، خانه‌ای که می‌بینید پرچم اسرائیل و ستاره ششپر داوود هم بر فراز اون هست. امروز باید این رو هم گفت که امروز در واقع روزی هست که فلسطینی‌ها اون رو یوم النکبه یا روز فاجعه می‌دونند، روزی که در واقع بر اساس تقویم میلادی و همچنین تقویم شمسی استقلال اسرائیل اعلام شد 73 سال پیش. اما درگیری‌ها درون اسرائیل امروز هنوز به اون شدت روزهای پیش نبوده، هرچند که وقتی که یکی از موشک‌های حماس امروز به شهر طیبه که یک شهر عرب نشین در شمال اسرائیل هست برخورد کرد، در واقع شهروندان عرب اون شهر بیرون اومدن، شیرینی و شکلات پخش کردن و در واقع دست و سوت زدن مانند همینجا و شعارهایی دادن مانند این که با خون و جانمان الاقصا رو پس خواهیم گرفت. ممنونم از تو اشکان صفائی در بیت المقدس یا اورشلیم و بابک اساقی خبرنگار دیگر ما از رمتکن در حومه تل آویو، ممنونم از هر دوی شما. مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تل آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، رسانه‌های بین‌المللی بسیار شوکه شدن از انهدام این ساختمان در غزه که آسوشیتد پرس و همینطور الجزیره خانه داشتن در این ساختمان. چطور می‌بینید چنین اقدامی را از سمت اسرائیل؟ ارتش اسرائیل البته اعلام کرده که این ساختمان در اون نیروهای حماس هم ازش استفاده می‌کردن، ولی من و شما به خوبی می‌دونیم در غزه تقریبا جایی نیستش که ساختمانی باشه و بالاخره بخشی از اعضای حماس در اون نباشن. بله کاملا درسته. ببینید مسئله اینجاست که بعضی وقتا شما بسی انتخاب بکنید بین امنیت خودتون یا امنیت طرف مقابل، و در اسرائیل متاسفانه این واقعا معما همیشه وجود داشته که ما چه کار بکنیم وقتی که دشمن از مناطق مسکونی استفاده میکنه برای حمله به طرف اسرائیلی. و راه حلی که تا الان بعضی وقتا اجرا شده این هستش که اسرائیل اخطار میده به کسانی که در این ساختمون ها زندگی میکنن که از اونجا خارج بشن، بعد این ساختمون ها رو منهدم میکنه. و در حال حاضر به نظر میاد که راه دیگه وجود نداره، چون اگر اسرائیل اجازه بده که حماس بخواد از مردم غیر نظامی غزه بخواد استفاده بکنه به عنوان یک سپر برای در خطر انداختن امنیت مردم اسرائیل، خب این میتونه واقعا برای اسرائیل بسیار گران تموم بشه، چون حماس میتونه از استفاده و ادامه استفاده از این نوع استراتژی میتونه اسرائیل سرمه بزنه. پس در حال حاضر به نظر میاد که راه حل دیگه وجود نداشته. به نظر من با وجود اینکه اسرائیل قبلا هم اشتباه کرده در جنگ، هر دو طرف اشتباه میکنن، ولی به نظر من این واقعا اگر به این ساختمان که مسکونی بوده حمله شده به خاطر این بوده که چاره دیگه نداشته اسرائیل، و واقعا برای اسرائیل ادامه استفاده حماس از این ساختمان میتونسته بسیار خطرناک باشه. بس اشاره بکنم که تا الان 140 نفر کشته شدن که واقعا اونم یک فاجعه هستش، ولی نباید فراموش بکنیم که اسرائیل بیشتر از 2000 بار حمله کرده به غزه، و اگر واقعا قصدش آدمکشی بود تعداد تلفات میتونست 10 برابر یا حتی 100 برابر بیشتر باشه. ممنونم از شما مهیر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو، با ما تصاویر زنده داریم از توپخانه اسرائیل در نزدیکی نوار غزه. همونطور که میبینید همچنان آتش پرانی از سمت اسرائیل به نوار غزه ادامه داره، موشک پرانی های حماس هم در 4-5 روز گذشته توقف نداشته، فشارهای بین المللی بر هر دو طرف داره بیشتر و بیشتر میشه. همطور که پیشتر هم گفتم بهتون، اوایل امروز ساختمانی در مرکز غزه موسوم به برج جلا که میزبان تعدادی از رسانه‌های بین المللی از جمله خبرگزاری آسوشیتد پرس و تلویزیون الجزیره بود، توسط اسرائیل منهدم شد. امروز 15 ماه می 73 سال روز تشکیل کشور اسرائیل. این روز در بین فلسطینیان به روز نکبت مشهوره و هر سال تجمعاتی در سراسر دنیا در این روز برگزار میشه. امروز هم همزمان با تشدید درگیری ها بین اسرائیل و فلسطینیان تجمعهایی در بعضی شهرها
برگزار شده. همکارانم تاج‌الدین سروش از لندن، به نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ما هستند. تاج‌الدین از تو شروع میکنم، در لندن چقدر این جمعیت زیاد بوده، چه شعارهایی میدادن؟ و فرداد آنچه در غزه میگذره، اینجا خشم ساکنان و شهروندان بریتانیا را برانگیخته. در اینجا امروز هزاران نفر، ما میتونم بگویم که بیش از 5-6 هزار نفر امروز اینجا در مقابل سفارت اسرائیل در لندن تجمع کردند و خشمشان را علیه رهبران دولت اسرائیل و علیه کسانی که از اسرائیل حمایت میکردند ابراز داشتند. اینها خواستهای متفاوت داشتند. یکی از خواستهایشان از دولت بریتانیا این بود که فروش تسلیحات به اسرائیل را متوقف بکنه و نفروشه و از گروه های فلسطینی حمایت بکنه و آتش بس در منطقه تأمین بکنه و از طرف های درگیر بخواین که آتش بس بکنن و درگیری پایان بیافه. همچنین تظاهر کنندگان با پرچم فلسطین و آدمک های بعضی رهبران کشورهای عربی که با اسرائیل رابطه تأمین کردن در این اواخر اونا با خود داشتن و علیه اونها هم شعار سر می دادن. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، هم از پاریس به ما پیوسته. نیلوفر، همین نیم ساعت پیش دیدم توییتی کردی که مقامات فرانسوی اصولا برگزاری تظاهرات رو ممنوع کرده بودن، دلیل و توجیهشون چه بوده؟ بله دقیقا، وزارت کشور فرانسه اجازه رو داده بود برای ممنوع کردن این تظاهرات. شهرهای دیگه برگزار شد، به آرامی هم برگزار شد، ولی فرمانداری پاریس این تظاهرات در پاریس رو ممنوع اعلام کرد. به خشونت کشیده شد، درگیری بین کسانی که اومده بودن و حق خودشون میدونستن که در این تجمع شرکت کنن در حمایت از مردم فلسطین و پلیسی که با ماشین‌های آپاش و پلیس ضد شورش به استقبالش اومده بود. شاید ببینید پشت سر من ماشین‌هایی رو که ایستادن، پلیس‌هایی که هنوز در خیابون هستن، ولی همچنان گروهی تجمع کوچیک کوچیکی در اطراف این منطقه که قرار بود از اول درش صورت بگیره این تظاهرات امروز وجود داره. پلیس همچنان به حالت آماده باشه، 4200 نیروی پلیس رو اینجا بسیج کردن. چیزی که در توجیه میگن اینه که نگران از برهم خوردن نظم عمومی بوده و اینکه در شرایط مشابه 7 سال پیش تظاهرات که صورت گرفته بود به خشونت کشیده بود، شعارهای علیه یهودیان سر داده شده بود، به اماکن در تحت مالکیت اونها خساراتی وارد شده بود، ولی امروز اینجا چنین اتفاق نیفتاد. شعارها اگر مثلا شعار میدادن علیه دولت اسرائیل، در کنارش فرانسه رو هم همدستش میدونستن و نگران بودن و انتقاد میکردن از اینکه حق آزادی بیان اونها سلب شده و اجازه برگزاری این تجمع به اونها در آرامش داده نشده. و اون گروه و انجمنی که این تظاهرات رو در واقع طراحی کرده بودن گفتن که برای این تصمیم به شورای عالی کشور شکایت خواهند کرد. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس و تاج‌الدین سروش در لندن، ممنونم از هر دو شما در تظاهراتی که در نقاط مختلف اروپا در جریان هست. در خود سرزمین‌های فلسطینی هم در کرانه غربی رود اردن تصاویر زنده داریم از رام الله، جایی که تعدادی از تظاهرکنندگان وضعیت رو به نظر میاد که به خشونت کشیده باشن. همطور که میبینید دود غلیظی به هوا برخواسته و آتش هم دیده میشه در نقاط مختلف هم سرزمین‌های فلسطینی و هم بخشایی از اسرائیل که شهروندان عرب در اون زیاد هستند. در چند روز گذشته درگیری‌های زیادی دیده شده در اطراف مرزهای اسرائیل هم، از شمال و جنوب و شرق این کشور، از جمله در نزدیکی مرز با اردن، همطور با لبنان و مصر. از تظاهرکنندگان محلی سعی کردن خودشون رو به نزدیکی مرز اسرائیل برسونن و در امروز که برای بسیاری از فلسطینیان به روز نکبت معروف هست، علیه اقدامات اسرائیل تظاهرات کنند. تصاویر زنده رو می‌بینید از رام الله در بخش شرقی اورشلیم در کنترل نیروهای فلسطینی. در ایران امروز و با پایان مهلت ثبت نام از داوطلبان نامزدی در 13مین دوره انتخابات ریاست جمهوری، ستاد انتخابات شاهد حضور چهره‌های زیادی برای ثبت نام بود. ابراهیم رئیسی، علی لاریجانی، اسحاق جهانگیری، محسن رضایی و سعید جلیلی از جمله کسانی بودند که در روز آخر برای انتخابات ثبت نام کردند. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن با ماست. آقای مهدوی آزاد، در خود جامعه چقدر استقبال از انتخابات رو داریم می‌بینیم؟ می‌دونم که بالاخره خبرگزاری بین‌المللی کم هستند در ایران، ولی اگر از فضای کلاپاس و توییتر بریم بیرون، واقعا چقدر استقبال هست الان برای انتخابات؟
آقای مهدوی آزاد، متاسفانه صدای شما رو نداریم. اگر همکاران من بگن که ارتباطمون برقرار هست یا نه. خب به نظر میاد که مشکل فنی داریم. اجازه بدید بریم به موضوع بعدی. در زیر ذره‌بین، آموزش عکاسی غذا برای اینستاگرام و دستمزدهای میلیونی تسترهای غذا و حتی خریدن غذا فقط برای عکس و نخوردنش یک طرف و اینکه کار پسندیده هست یا نه طرف دیگه. اما در جاهایی از دنیا و برای کسانی اصلا غذای درست حسابی وجود نداره که کسی بخواد با اونها عکس بگیره. امشب وضعیت امنیت غذایی رو زیر ذره‌بین می‌بریم. این کشورها رو فاو و سازمان جهانی برنامه غذا روی نقشه قرمز کردن و گزارش دادن که وضعیتشون بحرانیه و به خاطر سوء تغذیه شدید در لبه پرتگاه قحطی قرار دارن. میشه دید که بیشترشون توی آفریقا هستن، اما لبنان، سوریه، یمن، افغانستان و ونزوئلا هم توی این نقشه به چشم می‌خورن. گرسنگی یعنی حس ناخوشایند و دردناک بدنی که به دلیل مصرف ناکافی مواد مغذی پیش میاد. اگر فرد نتونه به طور مرتب غذای کافی مصرف کنه، گرسنگی مزمن میگیره. برای سنجش میزان گرسنگی شاخص شیوع سوء تغذیه رو به کار میبرن. گرسنگی درجه بندی های مختلفی داره و میزان گستردگیش در جهان متفاوته. این درجات گرسنگی از نظر فاو یا سازمان غذا و کشاورزی ملل متحده از کم تا بحرانی و اضطراری و در آخر قحطی. این هم که الان میبینید نقشه گرسنگی در جهانه که در واقع میزان سوء تغذیه در سراسر جهان رو نشون میده. هرچه از آبی به سبز و از زرد به قرمز میریم وضعیت بحرانی تر میشه. در حال حاضر نزدیک 9% جمعیت جهان با گرسنگی مزمن دست و پنجه نرم میکنن. این یعنی حدود 690 میلیون نفر. گزارش‌های سازمان ملل میگن اگر روند فعلی ادامه پیدا کنه، این 690 میلیون نفر تا 9 سال آینده به 840 میلیون نفر میرسن. روند روبه رشدی که در سالهای قبل هم ادامه داشته. میشه دید که وضعیت از 5 سال قبل تا الان بدتر شده. گرسنگی حاد نوعی گرسنگی و سوء تغذیه است که میتونه باعث مرگ یا منجر به ضررهای جبران ناپذیری بر روی ارگان‌های داخلی بدن انسان بشه. در حال حاضر 3 دلیل اصلی گرسنگی حاد: جنگ و درگیری، تغییرات و شوک‌های آب و هوایی و سومی که احتمالاً بتونید تست بزنید، بیماری کوویده. جوان دمو اده صلاح جوان اده صلاح معکلات نیومن صلاح معکلات. طيب قل لي شو جاي عبالك انت؟ خبز. شو عبالك؟ خبز. مردم 30 کشور جهان دچار گرسنگی حاد هستند. در صدر جدول یمن، سودان جنوبی و نیجریه بدترین وضعیت رو دارن. یعنی در مقایسه با جمعیتشون تعداد افرادی که گرسنگی حاد دارن توی این 3 کشور بیشترن. مثلا این وضعیت یمن همین چند ماه پیشه روی نقشه فقط رنگ زرد و قرمز و نارنجی میشه دید. بیش از 13 میلیون نفر در یمن سوء تغذیه شدید دارن. این یعنی حدود نصف جمعیت و نزدیک به 17 هزار نفر در قحطی به سر میبرند. علت اصلی جنگ‌های داخلیه. میدونید که یمن میدان جنگ نیابتی میان جمهوری اسلامی ایران و پادشاهی عربستان سعودی هم هست. ایران امنیت غذایی مناسبی داره، اما با این وجود همونطور که روی این نمودار میبینید نزدیک به 4 میلیون نفر در ایران هم دچار سوء تغذیه هستند. این نمودار فاو، اما خود مقامات حکومتی هم به این موضوع اشاره کردند. 7 استان کشور از لحاظ کیفیت و فراوانی مواد غذایی در مقایسه با استانداردهای غذایی کم برخوردار محسوب میشن، یا اصطلاحاً از نظر غذایی ناامن هستن. استانهایی مثل سیستان و بلوچستان، هرمزگان و کوهگیلیه رو بوئرحمت و البته استانهای دیگری مثل خوزستان و ایلام. البته اطلاعات کامل در مورد گرسنگی حاد و وضعیت استانها در دست نیست و ممکن آمارها بیش از اینها باشن. از سازمان مبارزه با گرسنگی که من اصلا نمیدونم همچین سازمانی وجود داشت تا اون لحظه به من زنگ زدن، منو تهدید کردن به دادگاه، به بازداشت و اینکه شما چرا اومدید گفتید که ما گرسنه داریم تو ایران، ما گرسنگی حاد نداریم. گفتم میشه یه روز این 100 تا پرسنلتون رو بیارید میدان شوش تا من گرسنگی حاد رو به شما نشون بدم؟ امنیت غذا و تغذیه یعنی دسترسی فیزیکی، اجتماعی و اقتصادی همه افراد در تمام اوقات به غذای کافی، سالم و مغذی که نیازهای روزانه و ترجیحات غذایی رو برای یک زندگی سالم و فعال
تامین میکنه. سال 2019 میلادی حدود 2 میلیارد نفر دسترسی منظمی به مواد غذایی سالم، مغذی و کافی نداشتن. سوء تغذیه میتونه موجب بیماری های مثل دیابت و اضافه وزن هم بشه. همچنین کوتاهی قد و رشد ناکافی بچه ها هم از اثرات نداشتن امنیت غذایی. فاو از همین حال اعلام کرده که به هدفی که برای کاهش گرسنگی سال 2030 تعیین کرده نمیرسه و از اون بدتر عدد و رقم ها نشون میده که وضعیت گرسنگی در جهان نه بهتر که در حال بدتر شدنه. خب قبل از زیر ضربین داشتم میگفتم که امروز در ایران تعدادی از چهره‌های شناخته شده سیاسی در آخرین روز فرصت ثبت نام برای انتخابات ریاست جمهوری به وزارت کشور رفتن. مهدی مهدوی آزاد کارشناس مسائل سیاسی رو داشتیم که ارتباطمون باهاش قطع شده بود. آقای مهدوی آزاد، امیدوارم صدای من رو الان بشنوید. اینو داشتم ازتون میپرسیدم که چطور میبینید استقبال عمومی رو در ایران از انتخابات؟ بله، گفتم که به نظرم میرسه ایران دوباره برگشته به اواخر قاجار. من چند بار تکرار کردم، یعنی شما در سطح دربار، در سطح قدرت، شما روحانیون، نظامی ها، نمیدونم تکنوکرات ها، اشراف رو میبینید که برای قدرت دارن تقلا میکنن، دعوا میکنن، حتی توطئه میکنن، به هم سم میخورونن، هم رو ترور میکنن. و در سطح رعیت شما این رعیت دارن کار خودشون رو میکنن، اصلا کاری ندارن، حتی اعتراض هم بعضی وقتا نمیکنن. الان به صحنه انتخابات که شما نگاه بکنید یک پدیده حیرت آور میبینید، یعنی در حداقل من در 20 سال اخیر چنین انتخاباتی با این حجم نامزد سطح بالا من نمیشناسم. یعنی از سرداران ارشد نظامی شما از سعید محمد شروع کنید، حسین دهقان، رستم قاسمی، علیرضا افشار، تا بیاید به اصولگرایان میانه رو فریدون عباسی، محمد جهرومی، قاضی زاده، تا پایین دیگه ابراهیم رئیسی، علی دایجانی، محسن رضایی و اونورم دیگه اصلاح طلبا. ببینید که داستان رسید به اون ماجرایی که در واقع طبق مصوبه 5 ماه پیش مجلس به این افتضاح رسید که رئیس قوه قضاییه که 6 نفر از اعضای شورای نگهبان منصوب میکنه، صاحب دستگاه قضایی است، میتونه بدون استعفا حتی نامزد بشه. منتها در سطح اجتماع که من میبینم هیچ تکاپویی نمیبینم. در یک جمله حتی نظرسنجی های ایسپا هم نشون میده که در سطح استان ها چیزی کمتر از 35% مردم تمایل به مشارکت دارند. ممنونم از شما مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان. در خبری دیگر، روزنامه واشنگتن پست به نقل از نویسندگان یک کتاب تازه درباره برنامه هسته ایران میگه ایران در سال 1382 قصد آزمایش اجزای کلیدی یک بمب هسته ای بومی رو داشته. این کتاب که قرار هفته آینده در آمریکا منتشر بشه بر اساس اسناد محرمانه نوشته شده که در بهمن 1396 اسرائیل از ایران رو بوده بود. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین با مصاحبه بیات. حالا این کتاب کامل منتشر نشده، اما آیا اطلاعات جدیدی به ما میده، تصویر جدیدی به ما میده از آنچه که در سر مقامات جمهوری اسلامی ایران برای توسعه برنامه‌های هسته‌ای میگذشته؟ ندیده سخت قضاوت کردن، اما من بعید میدانم. اولا اینکه جمهوری در اینکه جمهوری اسلامی تا سال 2003 برنامه ساختن بمب داشته میشه بگی محرزه، اما اینکه طرف مقابل مثلا آقای آلبرایت در این مورد غلو میکنه تاریخاً هم به طور مزمن، این هم یه بخش دیگه قضیه است. قضاوت دقیق در موردش واقعاً بستی به این داره که کل سند و کد کتاب روی میز باشه و آدم بتونه ارزیابی بکنه بر چه مبنایه، تا چه حد با واقعیت انطباق داره. اما تا حدودی که گزارش واشنگتن پست اومده به نظر من یه حرفای خیلی کلیه که همه چیز میتواند باشد، هیچ چیز هم میتواند نباشد. از این نقطه نظر من به این اجالتاً اهمیت زیادی نمیدم و حدسم هم این است که به لحاظ زمانی چرا الان منتشر میشه، به خاطر اینکه آقای اولبرایت و متحدانش مثل آقای نتانیاهو همیشه مخالف برجام بودن، میخواستن از برجام جلوگیری کنن. الان هم به لحاظ لحظه تاریخی مهم است که کوشش کنن جلوگیری بکنن از توافقی در وین که برگشت به برجام. ممنونم از شما بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین اتریش با ما. دوباره تصاویر زنده داریم از رام الله، جایی که تظاهرات به درگیری کشیده شده. میدونید در نقاط مختلف سرزمین‌های فلسطینی و همینطور در اسرائیل، شهرهایی که شهروندان عرب زیادی دارن، درگیری‌هایی بوده در چند روز گذشته به خاطر درگیری بین حماس و ارتش اسرائیل، و همینطور امروز که میدونید در فلسطین موسوم هست به روز نکبت، روزی که اسرائیل تشکیل شده بود. تصاویر زنده رو می‌بینید از رام الله.
لحظاتی پیش ارتش اسرائیل در توییترش اعلام کرد که دوباره صدای آژیر خطر در بخش‌های جنوبی اسرائیل به صدا در اومده. این در حالی هستش که کمی پیشتر ارتش به ساکنان بخش‌هایی از جنوب اسرائیل گفته بود که میتونن دوباره به بیرون بیان، اما به نظر میاد که دوباره نگرانی‌های از احتمال راکت پرانی از سمت حماس وجود داره. تصاویر زنده رو می‌بینید از بخش‌های فلسطینی نشین در رام الله. و این هم بخشی از توپخانه ارتش اسرائیل در نزدیکی مرز با غزه، باریکه غزه، جایی که هم از آسمان و هم از زمین ارتش اسرائیل مواضع حماس رو بمباران کردم. تو که در ابتدای برنامه هم بهتون گفتم یکی از برج‌های معروف غزه هم امروز که محل بسیار از رسانه‌های بین‌المللی بود هم منهدم شد. اما قبل از خداحافظی امروز 25 اردیبهشت روز بزرگداشت فردوسی، شاعری حماسه‌سرا که به قول خودش بسی رنج کشید تا زبان فارسی رو دوباره زنده کنه.